کلید تمرین 44. 1. چنانچه اتو بالهای محکمی نساخته بود، نمیتوانست مانند پرندگان پرواز کند. 2. اگر ویلبر هنگام بازی به زمین نخورده بود، استخوان پایش نمی شکست. 3. چنانچه باد شدید بالهای قهرمان پرواز را در هم نشکسته بود، او می توانست کار خود را به پایان برساند. 4. اگر اتو چندین سال زحمت نکشیده بود، موفق نمیشد بالهای بزرگی بسازد. 5. چنانچه آن روز باد ملایمی نوزیده بود، اتو اولین پرواز خود را با موفقیت انجام نمیداد. 6. اگر او به حرفهای پدرش گوش داده بود، میدانست با چه کسی دوستی کند. 7. چنانچه ویلبر در این مدت بیکار نشسته بود، نمی توانست چند کتاب راجع به آزمایش‌های اتو بخواند. 8. اگر اورویل به برادر خود کمک نکرده بود، او نمی توانست بالهایی برای پرواز بی خطر بسازد. 9. چنانچه آن دو برادر به فکر ساختن ماشینی برای پرواز نیفتاده بودند، اولین هواپیما پس از 3 سال آماده پرواز نمیشد. 10. اگر آن روز باد شدیدی نوزیده بود، اتو می توانست به سلامت فرود آید.